به نام خالق هستی. قدرت ذهن ناخودآگاه شما. پیشگفتار. قدرت ذهن ناخودآگاه شما توسط دکتر ژوزف مورفی در سال 1898 تا 1981 نوشته شده است. این مطالب از منابع مختلف در حوزه عمومی ایالات متحده آمریکا جمع‌آوری شده است. چگونه این کتاب می‌تواند در زندگی شما معجزه کند؟ من معجزاتی را دیدم که در همه اقشار مختلف در سراسر جهان برای زنان و مردان اتفاق می‌افتد. وقتی شروع به استفاده از قدرت جادویی ذهن ناخودآگاه خود کنید، معجزه‌ها برای شما نیز اتفاق خواهند افتاد. این کتاب به این منظور طراحی شده که به شما یاد دهد که طرز تفکر و تصورات همیشگی شما سبک و سرنوشتتان را خلق کنید، زیرا یک انسان همان چیزی است که در ذهن ناخودآگاه خود فکر می کند. آیا پاسخ اینها را می دانید؟ چرا یک نفر غمگین است و دیگری خوشحال؟ چرا یک نفر خوشحال و سعادتمند است و دیگری فقیر و بدبخت؟ چرا یک نفر ترسان و مضطرب است و دیگری پر از ایمان و اعتماد به نفس؟ چرا یک نفر خانه زیبا و مجلل دارد در حالی که دیگری زندگی ناچیزی دارد و زاغ نشین است؟ چرا یک نفر یک موفقیت بزرگ را به دست می آورد و دیگری یک شکست فجیع را تجربه می کند؟ چرا یک انسان سخنران برجسته و بی اندازه محبوبی می شود و دیگری متوسط و غیر مردمی است؟ چرا یک نفر در کار یا حرفه خود نابغه است در حالی که دیگری تمام زندگی خود را بدون انجام یا انجام هیچ کار ارزشمندی زحمت می کشد و غر می زند؟ چرا یک نفر از بیماری به اصطلاح صعب العلاج بهبود می یابد و دیگری نه؟ چرا این همه افراد مذهبی خوب و مهربان از عذابهای جهنمی در ذهن بدن خود رنج میبرند؟ چرا بسیاری از افراد بی اخلاق و بی دین موفق و کامیاب میشوند و از سلامتی درخشانی برخوردار هستند؟ چرا یک زن با خوشبختی ازدواج کرده و خواهرش بسیار بدبخت و ناامید شده است؟ آیا در عملکرد ذهن آگاه و ناخودآگاه شما پاسخی برای این سوالات وجود دارد؟ قطعاً وجود دارد. دلیل نوشتن این کتاب به منظور ارائه پاسخ صریح و روشن کردن سوالات فوق و بسیاری از موارد مشابه دیگر است که انگیزه نوشتن این کتاب را برای من ایجاد کرد. من سعی کردم حقایق بسیار اساسی ذهن شما را به ساده ترین زبان ممکن توضیح دهم. من معتقدم که توضیح اصول اساسی بنیادی و اصلی زندگی و ذهنی شما با زبان عادی روزمره کاملا امکان پذیر است. خواهید فهمید که زبان این کتاب شبیه به زبان‌هایی است که در روزنامه‌های روزانه، نشریات، دوره فعلی، دفاتر تجاری، خانه و کارگاه‌های روزانه استفاده می‌شود. من از شما می‌خواهم که این کتاب را مطالعه کنید و از تکنیک‌های ذکر شده در آن استفاده کنید. و همانطور که این کار را انجام می‌دهید، من کاملا متقاعد شدم که شما یک قدرت معجزه‌آسا را در اختیار خواهید داشت که شما را از سردرگمی، بدبختی، مالی خولیا و ناکامی نجات می‌دهد و شما را به مکان واقعیتان هدایت می‌کند. مشکلات شما را حل می‌کند، شما را از بند عاطفی و جسمی جدا می‌کند و شما را در جاده همایونی آزادی، سعادت و آرامش قرار می‌دهد. این قدرت معجزه‌آسای ذهن ناخودآگاه شما می‌تواند شما را از بیماریتان شفا دهد، شما را دوباره سرزنده و قدرتمند کند. با یادگیری نحوه استفاده از قدرت درونی خود در زندان
در زندان را از ترس باز کرده و وارد یک زندگی می شوید که توسط پول به عنوان آزادی هوشمند فرزندان خدا توصیف شده است. آزاد کردن نیروی معجزه‌گر. بهبود شخصی همیشه متقاعد کننده ترین دلیل قدرت ذهن ناخودآگاه ما خواهد بود. بیش از 42 سال پیش من با استفاده از قدرت درمانی ذهن ناخودآگاهم غده بدخیم خود که در اصطلاح پزشکی به آن ساکروم میگویند را درمان کردم که به من زندگی تازه بخشید و هنوز هم تمام عملکردهای حیاتی من را حفظ و کنترل می کند. تکنیکی که من به کار برده‌ام در این کتاب شرح داده شده است و من اطمینان دارم که به دیگران کمک خواهد کرد تا به همان حضور شفابخشی بی نهایت که در اعماق ذهن ناخودآگاه همه افراد جای گرفته اعتماد کند. از طریق مطب دوست داشتنی دوست دکترم ناگهان متوجه شدم که طبیعی است که تصور می کنم هوش خلاق که تمام اعضای بدن من را ایجاد می کند بدن من را شکل می دهد و قلب من را به تپش وامی دارد. می تواند کارهای دستی من را بهبود بخشد. ضرب‌المثل قدیمی می گوید دکتر زخم را می پوشاند و خدا آن را التیام می بخشد. شگفتی ها اتفاق می افتد هنگامی که شما به طور مؤثر دعا کنید. دعا از نظر علمی تعامل هماهنگ سطح آگاه و ناخودآگاه ذهن است که از نظر علمی برای هدفی خاص هدایت می شود. این کتاب به شما روش علمی برای بهره برداری از قلمرو قدرت بی‌نهایت درونتان را آموزش می دهد تا شما را قادر سازد آنچه را که واقعا در زندگی می خواهید به دست آورید. شما آرزو دارید زندگی شادتر، کاملتر و ثروتمندتری داشته باشید. شروع به استفاده از این نیروی معجزه‌گر کنید و راه خود را در امور روزمره هموار کنید. مشکلات تجاری را حل کنید و در روابط خانوادگی هماهنگی ایجاد کنید. مطمئن باشید که این کتاب را چندین بار خوانده اید. بسیاری از فصلها به شما نشان می دهد که این قدرت شگفت‌انگیز چگونه کار می کند و چگونه می توانید الهام و خرد پنهانی که در درون شماست را بیرون بکشید. تکنیک های ساده تحت تاثیر قرار دادن ذهن ناخودآگاه را یاد بگیرید. روش علمی جدید را با روی آوردن به منبع بی نهایت دنبال کنید. این کتاب را با دقت، جدی و عاشقانه بخوانید. به خودتان ثابت کنید که روش شگفت‌انگیزی است که میتواند به شما کمک کند. این میتواند باشد و من معتقدم که نقطه عطف زندگی شما خواهد بود. همه دعا میکنند. آیا میدانید چگونه میتوان به طور مؤثر دعا خواند؟ چه مدت است که به عنوان بخشی از فعالیت روزمره خود دعا خوانده اید؟ در مواقع اضطراری، در هنگام خطر یا مشکل، در بیماری و هنگامی که مرگ در کمین است، خودتان و دوستانتان دعا می‌خوانید. فقط روزانه خود را بخوانید. گزارش شده است که در سراسر کشور دعا برای یک کودک مبتلا به بیماری به اصطلاح صعب العلاج، برای صلح میان ملت‌ها، برای گروهی از معدنچیانی که در معدن سیل زده گرفتار شده‌اند پیشنهاد شده است. بعداً گزارش شده است که هنگام نجات معدنچیان گفتند که آنها در حالی که منتظر نجات بودند دعا می‌خواندند. یک خلبان هواپیما میگوید هنگام فرود اضطراری موفقیت آمیز دعا کرده است. مطمئناً دعا در زمان دردسر کمک همیشگی است، اما لازم نیست که منتظر مشکل باشید تا دعا را به بخشی جدایی ناپذیر و سازنده از زندگی خود تبدیل کنید. پاسخهای شگفت‌انگیز دعا خبرساز شده و این موضوع گواه تاثیرگذاری دعا است. بسیاری از دعاهای فروتنانه کودکان
شکرگزاری ساده از لطف خدا بر سر میز غذای روزانه، عبادت‌های صادقانه‌ای که در آن فرد تنها به دنبال ارتباط با خداست چیست؟ کار من با مردم باعث شده است که لازم باشد رویکردهای مختلف دعا را مطالعه کنم. من قدرت دعا را در زندگی خودم تجربه کردم و با افراد زیادی که از کمک دعا نیز بهره‌مند شده اند صحبت کرده و کار کردم. معمولاً مسئله این است که چگونه به دیگران بگوییم چگونه دعا بخوانند. افرادی که دچار مشکل هستند در فکر کردن و رفتار معقول خود مشکل دارند، آنها برای دنبال کردن به یک فرمول آسان احتیاج دارند. الگویی کاملا کاربردی که ساده و خاص باشد. غالباً باید آنها را راهنمایی کرد تا به موارد اضطراری نزدیک شوند. ویژگی منحصر به فرد این کتاب کاربرد واقع بینانه آن است. در اینجا تکنیک ها و فرمول های ساده و قابل استفاده‌ای به شما ارائه می شود که به راحتی می توانید در دنیای کار خود از آنها استفاده کنید. من این فرایندهای ساده را به زنان و مردان در سراسر جهان آموختم و اخیراً بیش از 1000 زن و مرد از هر وابستگی مذهبی در یک کلاس ویژه در لس آنجلس شرکت کردند که در آن من نکات برجسته آنچه در صفحات این کتاب ارائه شده است را ارائه دادم. خیلی ها برای هر کلاس درس از فاصله 200 مایل می آیند. ویژگی های خاص این کتاب مورد توجه شما قرار خواهد گرفت، زیرا به شما نشان می دهد چرا اغلب اوقات برعکس آنچه دعا کرده اید می شود و دلایل آن را برای شما آشکار می کند. مردم در همه نقاط جهان و هزاران بار از من سوال کردند چرا من بارها دعا کردم و جوابی نگرفتم. در این کتاب دلایل این شکایت مشترک را پیدا خواهید کرد. بسیاری از روش‌های تحت تاثیر قرار دادن ذهن ناخودآگاه و دریافت پاسخ‌های صحیح این کتاب را به یک کتاب فوق‌العاده با ارزش تبدیل می‌کند و به عنوان یک کمک همیشگی در مواقع دردسر شناخته می‌شود. به چه چیزی اعتقاد دارید؟ این چیزی که به آن اعتقاد دارید این گونه نیست که اجابت دعای انسان را به ارمغان داشته باشد. استجابت دعا هنگامی حاصل می شود که ذهن ناخودآگاه فرد به تصویر ذهنی یا اندیشه در ذهن او پاسخ دهد. این قانون اعتقادی در تمام ادیان جهان در حال اجراست و دلیل واقعی بودن آنها از نظر روانشناسی است. بودایی ها، مسیحیان، مسلمانان، عبری ها همه ممکن است جواب دعاهایشان را بگیرند، نه به دلیل عقاید خاص، مذهب، وابستگی، آیین، مراسم، قاعده، مراسم مذهبی، ادای احترام، قربانی ها یا پیشکش ها، اما فقط به دلیل اعتقاد یا پذیرش ذهنی و پذیرش آن چیزی که برای آن دعا می کنند. قانون زندگی قانون اعتقاد است و اعتقاد می تواند به طور خلاصه به عنوان یک فکر در ذهن شما خلاصه شود. همانطور که یک مرد فکر می کند، احساس می کند و اعتقاد دارد. شرایط ذهن، بدن و شرایط او نیز همین گونه است. یک تکنیک، یک روش مبتنی بر درک آنچه شما انجام می دهید و دلیل انجام آن به شما کمک می کند تا تجسم ناخودآگاه همه چیزهای خوب زندگی را به وجود آورید. اساساً استجابت دعا تحقق خواسته قلبی شماست. خواستن یک دعا است. همه
خواستار سلامتی، خوشبختی، امنیت، آرامش خاطر، تجلی واقعی خود هستند، اما بسیاری از آنها نمی‌توانند به نتایج واضح و مشخصی برسند. یک استاد دانشگاه اخیراً به من اعتراف کرد من می‌دانم که اگر الگوی ذهنی خود را تغییر می‌دادم و در زندگی عاطفی خود تغییر مسیر می‌دادم، زخم‌های من عود نمی‌کرد. اما من هیچ روش، فرایند یا عمل خاصی ندارم. ذهن من به دلیل مشکلات زیادی که دارد درگیر است و احساس می‌کنم ناامید، شکست خورده و ناراضی است. این استاد خواستار سلامتی کامل بود. او به دانش، نحوه کار ذهن خود را احتیاج داشت که بتواند آرزویش را برآورده کند. با تمرین روش‌های درمانی که در این کتاب ذکر شده، او کامل و درست شد. یک ذهنیت مشترک برای همه افراد به تنهایی وجود دارد. امرسون. قدرت معجزه‌گر ذهن ناخودآگاه شما قبل از تولد من و شما، قبل از وجود هر گونه کلیسا یا جهانی وجود داشته است. حقایق و اصول بزرگ ابدی زندگی مقدمه همه ادیان است. با در نظر داشتن این افکار است که در فصل‌های بعدی از شما می‌خواهم که این قدرت شگفت‌انگیز، جادویی و تحول آفرین را در دست بگیرید که زخم‌های روحی و جسمی را به هم می‌بندد. آزادی را برای ذهن ترس زده اعلام می کند و شما را کاملا از محدودیت‌های فقر، شکست، بدبختی، کمبود و ناامیدی آزاد می کند. تمام کاری که شما باید انجام دهید این است که از نظر ذهنی و عاطفی با همان خوبی که می خواهید تجسم کنید متعهد شوید و قدرت‌های خلاق ذهن ناخودآگاه شما بر این اساس پاسخ خواهد داد. اکنون از امروز شروع کنید، بگذارید شگفتی هایی در زندگی شما رخ دهد. ادامه دهید تا روز تمام شود و سایه ها از بین بروند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.